يا حامل القرآن قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان تو نیز از اهل قرآن باش. والريحان يا به نام خداوند بخشنده و مهربان. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. زید ابن ارقم خداوند از او راضی باد میگوید رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودند: اما بعد ای مردم، من بشر بیش نیستم. به زودی قصید پروردگار یعنی ملک الموت می آید و من دعوتش را اجابت می کنم و در میان شما دو چیزی با ارزش و سنگین می گذارم. نخستین آنها کتاب الهی است که در آن هدایت و نور وجود دارد. پس کتاب خداوند متعال را محکم بگیرید و به آن چنگ بزنید. راوی میگوید به محکم گرفتن کتاب الله ترغیب و تشویق نمودن است و فرمودند و دوم آنها اهل بیت من هستند. درباره اهل بیت من از خدا بترسید. درباره اهل بیت من از خدا بترسید. روایت مسلم. در این حدیث شریف پیامبر صلی الله علیه و سلم ما را به دو چیز وصیت نمودند. یکم چنگ زدن به قرآن کریم که این کتاب الهی است که ما را به خدا می رساند، سبب هدایت ما می شود و سبب راضی بودن پروردگار از ما می شود و سبب نجات ما در این دنیا و آخرت می گردد. و دوم این حرمت و احترام کردن اهل بیتشان. پیامبر صلی الله علیه و سلم قرآن و اهل بیتشان را به خاطر بزرگ بودن مقام و مرتبه اشان وزنین و سنگین نامیدند. بعض علما می گویند که عمل نمودن به اینها کمی دشوار است، به همین سبب وزنینشان گفتند. امام حکیم رحمه الله می گوید که در اینجا پیامبر صلی الله علیه و سلم گفتند که و اهل بیت من، در عموم همشان را ذکر کردند، لیکن در اینجا خاص از اهل بیت آنانی که عالمان صالحند این شخصان را در نظر دارد، نه اینکه 100% از اهل بیت همه‌شان را، چون که از اهل بیت شخصانی هستند که مثل دیگر انسانها از گناه پاک نیستند. پیامبر صلی الله علیه و سلم می دانستند که بعد از وفاتشان به سر اهل بیتشان چی بلاها می آید، به همین سبب وصیت کردند که اهل بیتشان را عزت و حرمت کنند. امام فخر رازی رحمه الله می گوید خداوند تعالی در 5 چیز اهل بیت پیامبر صلی الله علیه و سلم را در برابر پیامبر قرار داده است. یکم در محبت، یعنی چگونه ای که ما محبت به پیامبر صلی الله علیه و سلم داریم، به اهل بیتشان هم باید چنین محبت را داشته باشیم. دوم در حرام بودن صدقه، یعنی پیامبر صلی الله علیه و سلم و اهل بیتشان صدقه را قبول نمی کردند چون که صدقه بر آنها حرام است. سوم در طهارت، یعنی در پاک بودن. چهارم در سلام و پنجم در درود. علما می گویند که پیامبر صلی الله علیه و سلم ذکر نمودن اهل بیت را در این حدیث بر ما وصیت کردند، یعنی بر تمام امت اسلامی وصیت کردند تا که بر آنها معامله نیکو داشته باشند، به خاطر بزرگ بودن مقام و مرتبه اشان در نزد خدا و رسولش. پس برادر و خواهر عزیزم، این وصیت پیامبر را فراموش نکنیم. به قرآن چنگ بزنیم. حیات خود را
آنچنانی که قرآن گفته است بگذرانیم تا در این دنیا و آخرت خوشبخت گردیم و اینچنین به اهل بیت پیامبر صلی الله علیه و سلم معامله خوب داشته باشیم و آنها را با نیکی یاد بکنیم و آنها را دشنام و حقارت ندهیم و مثل بعضی از گروهانی که امروز آنها را دشنام می‌دهند. و سلام بر آن شخصانی که راه هدایت را پیشه گرفتند.